دختران زیبای هما مالینی و درمندرا، دو پرنده زیبای سبکبال که قربانی عشق و هوس مادرشون شدن. زندگیشون همواره پر از فراز و نشیب بود. پر از نگاه‌های سنگین در هر جمع و مهمانی. پر از حرف‌های درگوشی که اونها رو نشونه می‌گرفتن و بیرحمانه قضاوت می‌کردن. و اما مقصر اصلی این زندگی پرحاشیه و جنجالی که بود؟ سلام دوستان، به یکی دیگه از ویدیوهای جنجالی دنیای شهرت خوش اومدید. ما در این کانال زندگی افراد مشهور جهان رو از زاویه دیگه‌ای بررسی می‌کنیم. تصور کنید دو پروانه ظریف و زیبا از دل یک عشق جنجالی و ممنوعه بال می‌گشایند. ایشا و آهانا دئول، دختران درمندرا و هما مالینی که زندگیشون مثل افسانه‌ای پر از رازهای تلخ، اشک‌های پنهان، جنجال‌های آتشین و لحظه‌های شیرین عمیقه. این دو خواهر در سایه یک خانواده بزرگ و پیچیده بزرگ شدند، جایی که عشق پدر با غیبت همراه بود و مادرشون دختر رویاها مثل ستونی محکم ایستاد. امروز در این ویدیوی پر از احساس و هیجان با هم قدم به قدم سفر می‌کنیم به عمق زندگیشون. از تولد در میان طوفان جنجال‌ها، بزرگ شدن با پدر غایب و غم همسر دوم بودن، مخالفت‌های دردناک پدر با رویای بازیگری، جنجال‌های عاشقانه و حرفه‌ای، ازدواج‌های پر از ماجرا، ترک صحنه برای خانواده و بالاخره غم عظیم رفتن پدر و اختلاف‌های پنهان با خانواده اول، سانی و بابی دئول. این داستان‌ها مثل شعرهای غمگین از دردهای مخفی یک خاندان بزرگه، رازهایی که سالها پشت لبخندهای دوربین پنهان موند و حالا با رفتن مرد آهنین مثل سیل اشک بیرون ریخته. قلبتون رو آماده کنید، چون این روایت شما رو به موجی از احساسات میبره و قراره هیجان زده بشید. بیایید از ریشه شروع کنیم، از اون لحظه های جادویی و در عین حال تلخ که جهان دو دختر نازنین رو به خودش اضافه کرد. اول ایشا، بزرگتر و جنگجوتر، در 2 نوامبر 1981 برابر با 11 آبان 1360 در بمبئی به دنیا آمد. تصور کنید هما مالینی با چشمان پر از عشق و خستگی از جنجال‌های ازدواج دوم ایشا رو در بغلش گرفت. نوزادی با چشمان درشت و لبخندی که از مادر به ارث برده بود، مثل پروانه کوچیک که تازه بال باز کرده بود. اما پدر درمندرا، مرد آهنین، کجا بود؟ بیشتر وقتها غایب، چون ازدواج اولش با پراکاش کاور و 4 بچه‌ش سانی، بابی، وجتا و آجتا زمانش رو تقسیم کرده بود. ایشا از همون بچگی در خونه جوهوی هما بزرگ شد، جایی که مادر رقص اودیسی یادش داد، قصه های عاشقانه گفت. اون خلای پدر مثل سایه سرد همراهش بود. ایشا در مصاحبه های قدیمیش گفت شبها منتظر بابا میموندم. گاهی میومد، بوسه‌ای میزد و میرفت. اون انتظار مثل خاری در قلبم بود. مدرسه جمنابای نارسی، بعد کالج میسیبای. ایشا با نمرات عالی و رقص‌های زیبا بزرگ شد، اما همیشه حس می‌کرد نیمه‌ای از خانواده‌اش گم شده، چون مادرش همسر دوم بود و جامعه همیشه انگشت اتهام به سویشان دراز می‌کرد. این غم پنهان ایشا رو قوی‌تر کرد، اما زخم عمیقی بر قلبش گذاشت، زخمی که سالها خونریزی کرد و بعداً در زندگی عاطفیش هم خودش رو نشون داد. حالا نوبت خواهر کوچکتر آهانا، پروانه آرامتر و مرموزتر. این داستان آهانا دئول مثل نسیمی ملایم که در طوفان خانواده وارد شد. اون در 28 جولای 1985 برابر با 6 مرداد 1364 به دنیا آمد. آهانا با موهای بلند و چشمای عمیق که انگار رازهای دنیا رو پنهان کرده، از همون اول آرامتر از ایشا بود. هما با عشقی دوچندان آهانا رو در بغلش گرفت، اما پدرش باز هم غایب بود. بیشتر اوقات آهانا در همون خانه جوهو بزرگ شد، جایی که مادر رقص کلاسیک اودیسی رو بهش یاد داد و آهانا مثل ستاره کوچک در اجراهای خانوادگی می‌درخشید. از بچگی عاشق رقص بود. ساعتها تمرین می‌کرد و مادرش می‌گفت آهانا روح رقصه. اما غیبت پدر برای آهانا هم درد بود. در مصاحبه‌های نادر گفته بابا همیشه مهربون بود. وقتی میومد هدیه می آورد، اما زمانش خیلی کم بود. اون کم بود مثل سکوتی سنگین در خونمون بود. دو خواهر خیلی به هم نزدیک بودن، با هم رقص تمرین می‌کردن، با مادرشون به سفر می‌رفتند و هما مثل مادری قهرمان
همه غم‌ها رو جبران می‌کرد. اما اون سایه همسر دوم بودن مادر مثل ابری تاریک روی بچگیشون بود. همکلاسی‌ها می‌پرسیدن، رسانه‌ها جنجال می‌کردند و ایشا و آهانا در سکوت اشک می‌ریختند. پدر غایب و جامعه قضاوتگر، غمی که بعداً در انتخاب‌هاشون خودش رو نشون داد. تصور کنید اون شب‌های تنهایی وقتی منتظر تلفن پدرشون بودن. حالا هیجان شروع میشه، چون مخالفت پدر با رویای بازیگری مثل طوفانی وارد زندگی ایشا شد. در مندرا پدر سنتی و محافظ مثل کوهی در برابر رویای دخترهاش ایستاد. نمیخواست ایشا و آهانا وارد دنیای پر از گرگ سینما بشن. میگفت دخترام ازدواج کنید، زندگی آرومی داشته باشید. این صنعت روحتون رو میخوره. ایشا از بچگی عاشق بازیگری بود. مادرش رو روی پرده نقره‌ای میدید و قلبش میتپید. من هم میخوام مثل مامانم بدرخشم. اما پدر پنجابی میخواست ایشا در 18 سالگی ازدواج کنه. ایشا جنگید، سالها التماس کرد و گریه کرد. با حمایت هما پدرش رو راضی کرد. در مصاحبه ها گفت راضی کردن بابا سخت بود، خیلی طول کشید. اما بالاخره گفت آره. آهانا آرامتر بازیگری رو جدی نگرفت. فقط نقش کوچیکی در فیلم ناتوم جاناناهام در 2002 بازی کرد کنار خواهرش. اما گفت بازیگری نه، رقص و زندگی خصوصی برام کافیه. در مندرا برای آهانا کمتر سخت گرفت، چون میدونست اون دنبال جنجال نیست. اما برای ایشا مخالفتش مثل دیواری بود. ایشا بعداً گفت بابا شدیداً مخالف بود. اون میخواست زندگی ما رو خصوصی نگه داره. اما من باهاش جنگیدم، چون رویای بازیگری در سر داشتم. این مخالفت ایشا رو قوی تر کرد، اما در دلش زخمی گذاشت. حس میکرد پدرش ازش حمایت کامل نمیکنه. آهانا چرا بازیگری رو ترک کرد؟ چون از اول عاشق رقص بود. دستیار کارگردان در فیلم گزارش سانجای لیلا بهانسالی شد. طراحی لباس کرد، بوتیک باز کرد، اما سینما رو رها کرد برای خانواده‌اش. آهانا گفت من نور دوربین نمیخوام، فقط آرامش میخوام. حالا جنجال‌های ایشا شروع میشه. منتظر بمونید، چون خیلی هیجان انگیزه. ایشا دیول با ورودش به سینما مثل ستاره درخشان اما پر از مقایسه ظاهر شد. در سال 2002 با فیلم کوی مرادل سپوچه شروع کرد. جایزه بهترین بازیگر تازه وارد رو گرفت. همه فریاد زدن دختر هما جادویی، اما فشار مقایسه با مادر مثل باری سنگین بود. منتقدا میگفتن زیبا نیست مثل هما، رقصش اونقدر جذاب نیست. ایشا با اشک پنهان ادامه داد. فیلم‌های موفق مثل دوم که نقش منفی رو بازی کرد که همه شوکه شدن. یووا، نو انتری، دوست، اینها هیت شدن. ایشا درخشید. اما چرا به پای مادرش نرسید؟ راز تلخش مقایسه مداوم با هما که 200 فیلم موفق در کارنامه هنریش داشت و دختر رویاها بود. حمایت کامل پدر ازش نبود. انتخاب نقش‌های اشتباه و فشار دختر همسر دوم بودن که اعتماد به نفسش رو کم کرد. ایشا در کتاب مادرش گفته همه انتظار داشتن من مثل هما باشم، اما من ایشا بودم. این فشار بود که منو شکست. جنجال‌های عاطفیش و دوست پسرهایی که شایع شد، اما جدی. عشق دبیرستانیش با بهارات تاکتانی که در سال 2012 در معبد ایسکون ساده اما زیبا ازدواج کردند و صاحب 2 دختر به نامهای راتیا در سال 2017 و میرایا در سال 2019 شد. ایشا مادر شد. بازیگریش رو کم کرد، اما زندگیش با بهارات پر از عشق اما جنجال‌های کاری و بالاخره به خاطر خیانت بهارات به ایشا و روابط خارج از ازدواجش در سال 2024 منجر به جداییشون شد. اونها جداییشون رو اعلام کردند بعد از 12 سال زندگی مشترک. ایشا گفت برای بچه‌ها جدا شدیم، اما دوست میمونیم. حالا ایشا نویسنده کتاب شده. اسم کتابش اما میا در مورد مادری. رقص یاد میده، با سریال ها به بازیگری برگشته. آهانا مسیر آرامتری رو در پیش گرفت. روابط عاشقانش، روابطش با رنویر سینگ و آدیتیا روی کاپور، اما اون روابط جدی نشدن. عشقش به وای بهاو وهرا، تاجر دهلی. در سال 2014 عروسی بزرگ پنجابی جنوبی پر از رقص. اونها صاحب یک پسر به نام داریان در سال 2015 و 2 قلوهای دختر به نامهای آستاریا و آدیا در سال 2020 شدن و در دهلی زندگی میکنه. رقص اودیسی اجرا میکنه. دستیار کارگردان بود، اما حالا مادر تمام وقت و دور از جنجال و شایعات
خوشبخت و آرام زندگی میکنه. 2 خواهر، یکی جنگجو و پر از جنجال، یکی آرام و خصوصی، اما هر دو با غم خانواده تقسیم شده. ایشا از بچگی همیشه کنجکاو بود که خانه اول پدرش رو ببینه و همیشه از غیبت پدرش رنج می‌برد، تا اینکه یک روز تصمیم عجیب و پر از چالشی گرفت. اون لحظه مثل صحنه‌ای از فیلم دراماتیک بود، پر از احساس و راز. در سال 2015 وقتی عموش آجی دئول، پدر آبهای دهول، بیمار شد، ایشا خواست ببینتش. اما عمو در خانه اول خانواده، جایی که پراکاشکاور و بچه‌هاش زندگی می‌کردن بود. هیچ وقت کسی از خانواده هما به اون خونه نرفته بود. 30 سال گذشته بود. ایشا با قلب پر از هیجان و ترس به سانی دئول، برادر ناتنیش، زنگ زد و گفت کمک کن عمو رو ببینم. سانی ترتیب آمدن ایشا رو داد. ایشا رفت. اولین بار بعد از 30 سال پا به خانه اول پدرش گذاشت. اونجا ناگهان با پراکاشکاور، نامادریش، روبرو شد. ایشا با احترام پاهاش رو لمس کرد. پراکاش برکت داد و رفت. ایشا در کتاب هما گفته پاهاش رو لمس کردم، برکت داد و رفت. لحظه‌ای کوتاه اما پر از احساس. این دیدار پلی بین 2 خانواده بود، اما خصوصی مون. آهانا اما کمتر به فکر رفتن به خانه اول پدرش افتاد. اما ایشا این قدم رو برداشت. نشون داد عشق پدر مرزها رو میشکنه. با این حال بین 2 خانواده اول و دوم درمندرا اختلافات زیادی وجود داشت. سانی و بابی، برادرهای ناتنیش، از بچگی نسبت به ایشا و آهانا حس غریبه بودن داشتن، چون مادرشون همسر دوم بود. جامعه قضاوت میکرد و خانواده اول شدیداً فاصله رو نگه میداشت. در عروسی ایشا در سال 2012 سانی و بابی نیومدن. جنجال بزرگی به پا شد. ایشا گفت خصوصی بود. سانی و بابی که همیشه از ازدواج دوم پدرشون عصبانی بودن، حاضر نشدن که به عروسی خواهر ناتنیشون برن. ایشا در مصاحبه ها گفته بچگی بدون پدر کامل و حس دختر همسر دوم بودن درد عمیقی برام داشت. همیشه منتظر پذیرش کامل بودم. آهانا اما آرامتر، کمتر حرف زده، اما زخم مشابهی داشته. و اما مرگ پدر در سال 2025 اوج غم. ایشا و آهانا با هما در اشک فرو رفتن. مراسم جدا. سانی و بابی با مادرشان پراکاش یکی شدن. هما و دخترشون جدا. جنجال ارث 450 کرور روپیه‌ای. اما خانواده ها گفتن همه سهم دارن. ایشا سعی میکنه رابطش رو با خانواده اول پدرش نزدیکتر کنه. آهانا اما در دهلی ساکت و غمگین مونده. این رفتن زخم‌ها رو باز کرد، اما عشق پدر باید همه اونها رو به همدیگه نزدیکتر کنه. زندگی ایشا و آهانا مثل افسانه‌ای پر از درد و زیبایی. ایشا جنگجوی زخمی که مادر شد و جدا شد. آهانا پروانه آرام، متأهل با 3 بچه، رقصنده و خوشبخت در دهلی. هر دو با غم خانواده تقسیم شده جنگیدن، اما پرواز کردن. نظر شما در مورد این 2 خواهر چیه؟ به نظرتون این 2 قربانی عشق و هوس درمندرا و هما نشدن؟ به هر حال دوست داشتن و عشق همیشه میمونه و هیچ وقت از بین نمیره. اگه به جنجال‌ها و حواشی و رازهای تاریک افراد مشهور جهان علاقمندید، کانال رو سابسکرایب کنید تا از ویدیوهای بعدیمون هم با خبر بشید. اگه ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید و حتما نظرات و انتقاداتتون رو در زیر همین ویدیو برام بنویسید. مطمئن باشید که همشون رو میخونم و بهشون جواب میدم. دوستتون دارم و تا ویدیوی بعدی، خدایار و نگهدارتون.